دوتا چشمام دوتا سرباز مغرورن که مدت هاست از معشوقشون دورن. دوتا سرباز که چند تا زن تنها توی دلشوره هاشون رخت میشورن. دوتا دستام دوتا چاقوی بی دسته، دوتا قفل بزرگ دست و پا بسته، دوتا پارو دوتا پاروی بی قایق، دوتا کشتی با 10 تا لنگر خسته. گلوم خلوت‌ترین پس کوچه بنبست، سرم سرکشترین فواره میدون. یه فنجون قهوه تو غمگین ترین کافه، یه آبر تو خیابونای سرگردون. چشامو بستم و وا کردم و دیدم یکی از بال بستم آسمون ساخته، یکی بختک شده افتاده رو سینم، یکی از استخونام نردبون ساخته. سرم چند تا کتاب رنگ رو رفته، یه دالون با تناب از گلو پاره، یه اعدامی که امیدش به دنیا نیست ولی دنیا براش جذابیت داره. نه دنیا از سرم خیلی زیادی بود، نه پیشونی نوشتم بود کم باشم. به هر تقدیر شکلک در نیاوردم، فقط میخواستم شکل خودم باشم. گلومو پاره کردم اما این مردم به هم گفتن که دیوونه است، عاشق نیست. کسی باور نکرد این آدم بیشکل به غیر از عشق با چیزی موافق نیست.